سلام رفقا، امیدوارم حال دلتون عالی باشه. حسن هستم، به کانال آکادمی من خیلی خوش اومدین. در حال حاضر اکثر کاربرای سامسونگ میدونن یه قابلیت خیلی فوق‌العاده‌ای روی گوشی‌هاشون هست به اسم مود اند روتینز که مطمئنم خیلیاتون تا حالا باهاش کار نکردین، چون شاید فکر می‌کنین راه اندازیش خیلی سخت باشه یا خیلی زمان ازتون بگیره و خیلیاتون هم ممکنه فکر کنین اصلا بهش نیاز ندارین. و توی این ویدیو میخوام بهتون نشون بدم چقدر میتونه توی کار کردن با گوشی یا حتی توی زندگیتون این قابلیت تأثیر بذاره و اصلا زمان زیادی هم راه اندازی این روتینا ازتون نمیگیره و میتونین به راحتی از حالتهای پیش‌فرضی که داره استفاده کنین و مطمئنم خیلی شگفت زدتون میکنه. قبل از اینکه این ویدیومون هم شروع کنیم یه معذرت خواهی می‌خواستم بکنم به خاطر اینکه یه پروژه به نسبت سنگینی من برداشته بودم و مجبور بودم یکم فعالیتمو توی یوتیوب کمتر کنم و دیر به دیر دارم ویدیوها رو آپلود میکنم و از این به بعد سعی میکنم یکم کارا رو روالتر کنم و بتونم سریعتر براتون این ویدیوها رو بذارم تا بتونید از قابلیت‌های گوشیتون با خبر بشین و ازشون استفاده کنید. حتما کانال منم سابسکرایب کنین و اگه اون زنگوله کنارش هم نزدین بزنین که از ویدیوهای بعدی که میذارم با خبر بشین. خیلی دیگه معطلتون نمی‌کنم، با هم دیگه بریم این قابلیت و ویژگی گوشی‌های سامسونگ هم بهتون یاد بدم. خب از پنل دسترسی سریعمون من میرم قسمت ستینگمون و اینجا اگه یکم برم پایین تر اینجا میبینیم که مودز اند روتینز نوشته. حالا فارسیشو دقیقا نمیدونم، شاید میشه حالتها و روالها و اگه روش ضربه بزنم اینجا میبینیم که اونو برامون باز کرد که دوتا تب اینجا داریم. حالت مودزمون هست که مودای مختلفی و اینجا بهمون نشون میده و حالت روتینز هست که اینجا روتینایی که حالا اعمال کردین یا میخواین اضافه کنین و اینجا میتونین مدیریتش کنید. من میرم توی تب مودزمون و اینجا میبینیم که حالتهای مختلفی داریم مثل حالت اسلیپ یا خوابمون، حالت تیاتر یا پخش ویدیوهامون، مثلا برای پخش ویدیوها هست فکر میکنم، حالت درایوینگ یا رانندگیمون هست، حالت اکسرسایز یا ورزش کردن داریم، حالت ریلکس یا استراحت کردن و حالت ورک یا کارمون هست که حالا میتونیم حالتهای مختلفی که هست رو براش تعریف کنیم. به عنوان مثال من میتونم اینجا برم توی حالت اسلیپمون و اینکه بیشتر حالا مواردی که هست رو با هم دیگه کار کنیم تا شما باش آشنا بشین. من اینجا اگه روی ترنان منوالی بزنم معلومه که به صورت دستی میتونم یه ساعتی رو اینجا تنظیم کنم. حالا اینجا هر ساعتی که میخواین این قابلیت فعال شه رو میتونین شما تنظیمش کنیم به راحتی. اگه برم قسمت قبلمون اینجا یه حالت ترنان اتوماتیکلی داره که اینجا برامون نوشته که هر زمانی که حداقل یکی از شرایط زیر برآورده بشه این حالت به طور خودکار برامون روشن میشه و زمانی که هیچ کدوم از این شرایط برآورده نشه به طور خودکار خودش خاموشش میکنه. پس میتونیم حالا اینجا حالتهای مختلفی رو براش تعریف کنیم که هر وقت یکی از اونا اعمال شد یا شرایطش فراهم شد این قابلیت برامون فعال بشه. مثلا حالت اسلیپ کژوال هست که اگه من روش بزنم میشه برنامه خواب. اینجا میتونیم حالا یه ساعتی بهش بدیم، مثلا از فلان ساعت تا فلان ساعت ما میخوایم بخوابیم. یه حالت و فرم قشنگی هم داره و به راحتی میتونیم ساعت خوابمون رو اینجا براش تعریف کنیم. روزای هفته رو براش علامت بزنیم که حالا مثلا بگیم وقتی بیدار شدیم یا اون ساعتی که تنظیم کردیم برای بیدار شدنمون یه الارمی هم بذاره، یه بک‌گراندی براش بذاریم تکرار بشه، صداشو عوض کنیم و حالتهای مختلفی که اینجا هست رو میتونید خودتون به راحتی اعمال کنین روی این حالت. یه دونه اسلیپینگ داریم که اینجا میتونیم اگه اونو فعالش کنیم، معمولا برای کسایی هست که از ساعت یا حالا رینگ‌های جدید سامسونگ استفاده میکنن به صورت اتوماتیک خودش حالت خواب رو میتونه تشخیص بده، میتونن اینم فعالش کنن که هر وقت خودش به صورت اتوماتیک تشخیص داد این قابلیت اسلیپ هم برامون فعال بشه و حالا میتونیم موارد دیگه هم اینجا براش تعیین کنیم که چه اتفاقی افتاد این قابلیت برامون فعال بشه. مثلا میتونیم بگیم توی حالت رانندگی هم این قابلیت برامون فعال بشه یا حالا وقتی الان اینجا میبینید که به مثلا ماشین وصل بشه، این گوشیمون به ماشین وصل بشه، این قابلیت الان برامون فعال میشه.
و همونطور که گفتم میتونیم حالا چیزهای مختلفی اینجا بذاریم و هر وقت که یکی از اینا اعمال بشه این قابلیت اسلیپ برامون الان روشن میشه به صورت اتوماتیک. توی قسمت پایینیمون نوشته choose what this mode does، یعنی انتخاب کنیم که این حالت چه کاری برامون انجام بده. ما میتونیم به راحتی حالتهای مختلفی رو اینجا اضافه کنیم. مثلا در دسترس نبودن do not disturb هست که اگه من روش بزنم اینجا میتونیم برای کال و مسیج اونا رو تغییر بدیم که حالا میتونیم یه شخص خاصی رو اگه میخوایم توی این حالت مثلا بتونه با همون تماس یا کال داشته باشه یا مسیج بهمون بده اینجا اضافهش کنیم. و اینجا بهمون گفته که الان قسمت کالمون مثلا به چه کسایی اجازه بدیم. میتونیم به همه اجازه بدیم که توی این حالت بهمون زنگ بزنن یا به هیچ کسی اجازه ندیم. این قابلیت وقتی فعال بشه دیگه کسی باهاتون نمیتونه تماس بگیره. یا مثلا میتونید یه سری فیوریت هاتون رو اینجا اضافه کنین و روی حالت مسیج هم به همین حالت رو اینجا هم که حالت ریپیت کالر هست که فقط مثلا به طرف اجازه میده هر 15 دقیقه یه بار باهاتون تماس بگیره یا مسیج بده. میتونین یه سری اپلیکیشن هم اینجا انتخاب کنید که وقتی این حالت فعال هست اجازه کار کردن داشته باشن و خودتون یکم بعد بررسی کنید، چون طول این ویدیومو خیلی زیاد میشه. من دیگه تک تک رو نمیتونم به صورت خیلی جزئی براتون توضیح بدم، در یه حدی که بتونید کارتون رو راه بندازین دارم براتون توضیح میدم. مثلا اینجا روی دان من میزنم میبینیم که این حالت هستش برامون الان فعال. ریستریکت اپ یوز هم اگه بزنیم که میتونیم یه سری دسترسی برنامه ها رو محدود کنیم که الان وقتی این حالت فعال باشه فقط از این برنامه ها من میتونم استفاده کنم. حالا میتونید یه برنامه دیگه هم اگه باش کار دارین اینجا اضافه کنین که توی این حالت بتونین به راحتی ازش استفاده کنین. میتونین این حالت رو اضافه کنین اگه فعالش کنین. مثلا روی دان میزنم و اگه خواستین که غیر فعال هم بشه به راحتی میتونین روی این منفی بزنین تا اونو از این حالت خارج کنه. اینجا میتونین یه سری تغییرات یا کارهای دیگه هم بهش اضافه کنین که وقتی این حالت فعال شد مثلا این کارا رو هم براتون انجام بده. خیلی حالتهای مختلفی اینجا برامون میاره. مثلا گری اسکیل، دارک مودمون مثلا من میزنم فعال شه وقتی حالت اسلیپمون فعال شد. میتونیم مثلا پاور سیوینگمون هم بزنیم. اینجا میتونیم آن و آفش کنیم که مثلا پاور سیوینگمون موقعی که اسلیپمون فعال شد روشن بشه یا خاموش بشه. حالتهای مختلف رو میتونیم اینجا اضافه کنیم. always and display همون صفحه‌مون که خاموش میشه ساعت و موارد رو نشون میده اینجا میتونیم آن و آفش کنیم یا حالا حالتهای مختلفی که هست و اینجا روشن و خاموشش کنیم. هر کدومش تنظیمات خاص خودش رو داره و میتونیم مثلا این موارد هم الان اضافه کنیم که این مدامون وقتی که حالت اسلیپمون فعال بشه الان برامون انجام میشه. این خب خیلی میتونه کمکتون کنه. مثلا وقتی خواب هستین دیگه کسی مزاحمتون نشه، استفاده از باتریتون مثلا کمتر بشه که خب میتونه خیلی صرفه جویی کنه توی مصرف باتریتون. اون اپلیکیشن هایی که مثلا مورد استفاده دون نیست میتونید اینجا حذف کنین که دیگه اون اپلیکیشن ها استفاده نشه و مصرف باتریتون خیلی کمتر بشه توی طول شب که خواب هستین و از گوشیتون استفاده نمی‌کنین. و اگه یه بار وقت بذارین مطمئنا میتونه خیلی توی کار کردن با گوشی بهتون کمک کنه. و اینجا میبینین همونطور که نوشته لاک اسکرین و هوم اسکرینتون رو میتونین حالا والپیپر مختلفی براش بزنین که وقتی این قابلیت اسلیپ براتون فعال شد، این ویژگی اسلیپ براتون فعال شد، والپیپراتون هم تغییر کنه که حالا مثلا متوجه بشین این قابلیت براتون فعال شده. و به همین راحتی میبینیم که الان ما یه مود و روتین رو به چه قشنگی فعالش کردیم و میتونه خودش خیلی به نظرم کمکمون کنه. و میبینین که الان به چه راحتی حالت اسلیپ رو تونستین سفارشی سازی کنین و اگه فقط یه بار شما زمان بذارین مطمئنم که میتونین از این قابلیت کاملا لذت ببرین و برای بقیه موارد هم به همین راحتی میتونین حالت سفارشی سازی رو انجام بدین. خب من برمیگردم عقب و حالتهای دیگه هم حتما خودتون میتونین تغییرات رو روش اعمال کنین. مثلا حالت رانندگی میتونین حالتهای مختلفی یا وقتی مثلا رفتین سر کار گوشیتون چه میدونم سایلنت بشه یا یه سری اتفاقایی بیفته. اینجا بهتون مثلا میگه بر اساس موقعیت یا مثلا یه تایم ساعتی که شما هر روز مثلا از ساعت 8 تا 2 سر کار هستین رو میتونین براش تعیین کنین یا اینکه یه مکان مشخص کنین براش که وقتی به اون مکان رسیدین این قابلیت براتون فعال بشه.
مثلا من میذارم روی حالت تایممون، پلیس رو برمیدارم، نکس رو میزنم، گوشیمون مثلا در دسترس نباشه که حالا من اینو نمیخوام، پاور سیوینگ باشه، یا یه سری اپلیکیشن ها رو اینجا میتونین تنظیم کنین و دقیقا مثل حالت قبلی اینجوری میتونین حالت مختلفی رو اینجا خودتون اضافه کنین. روی این اد اکشن هم اگه بزنین میتونین بازم حالتهای خیلی زیاد و قابلیت‌های خیلی مختلفی که اینجا هست و خودتون دونه دونه اعمال کنین. مثلا میگم سر کار که رفتین میتونین صدای گوشیتون رو رینگتونش رو مثلا عوض کنین یا کم و زیادش کنین. روی اد اکشن من دوباره میزنم، مثلا وای فایتون رو روشن کنین که حالا به وای فای شرکت وصل بشین، نوتیفیکیشن ها مثلا براتون نیاد یا والپیپرتون تغییر کنه و مواردی که هست رو میتونین دونه دونه اینجا خودتون انتخاب کنین و از همه مواردی هم که داره میتونین استفاده کنین. به نظرم خیلی قابلیت جذابیه، فقط کافیه یه بار وقت بذارین تا بتونین از این قابلیت به راحتی استفاده کنین. اینجا هم اد مود داره که میتونین حالا خودتون یه مودایی تعریف کنین که حالا مثلا چه من خونه مادرم رفتم گوشیم خاموش بشه، سایلنت بشه، فلان بشه، نوتیفیکیشن ها نمایش داده نشه و دیگه این کار هم بستگی به خودتون داره. رنگ‌های مختلفی میتونین براش ست کنین، حالت‌های شکل‌های مختلفی میتونین براش ست کنین و اسمی براش بذارین و اینجا اضافهش کنین. من میرم توی تب روتینزم با هم دیگه یه ذره چکش کنیم. اینجا روتینایی که فعال کردین یا میخواین اضافه کنین و به راحتی میتونین مدیریتش کنید. شاید یکم اولش براتون سخت باشه بخواین خودتون یه مود جدید یا یه روتین جدیدی رو اینجا اضافه کنیم. به خاطر همین اینجا یه قسمت دیسکاور ما داریم که اگه من روش بزنم اینجا حالتهای پیش‌فرض خیلی زیادی بهمون میده و میتونیم از این حالتهای پیش‌فرض به راحتی استفاده کنیم تا یه روتینای خیلی جذابی و ما اینجا اعمال کنیم روی گوشیمون و ازشون استفاده کنیم. توی نسخه های جدید اندروید هم فکر میکنم این دیسکاور رو توی تب جدید اینجا به ما نمایش میده و 3 تا تب داریم که حالا توی ورژن های قدیمی تر این قسمت هست و میتونیم از اینجا استفاده کنیم. مثلا اینجا یکیشو با هم دیگه چک میکنیم. یوزفولان گو رو من میزنم، مثلا وقتی که میخوایم بریم سر کار میتونیم اینجا باز حالتهای مختلفی رو اعمال کنیم که چه اتفاقایی بیفته. اینجا میتونیم یه تایمی دوباره براش ست کنیم، ساعت و روزایی که سر کار میرین و اینجا مشخص میکنیم. مثلا چند روز میرین سر کار، اونا رو اضافه یا کم میکنین. روی دان میزنین، اینجا میگه که برایتنستون چند درصد باشه وقتی این حالت فعال شد، میتونین کم یا زیادش کنین یا روی حالت اکسترا برایتنس بزنین که حالا روشنایی صفحتون بیشتر میشه. چنج لاک اسکرین شورتکات داریم که وقتی لاک اسکرین هست 2 تا شورتکات میاد سمت راست و چپمون، اگه دقت کنیم میتونیم اونا رو اینجا اعمال کنین که کدوم یکی از برنامه ها براتون نمایش داده بشه. تلگرام و یوتیوب مثلا من الان گذاشتم و اینجا اگه روی ادیتمون بزنیم میبینیم که یه اد اکشن هم میاره. حالا میتونیم دقیقاً حالتهای اکشن های اضافی که هست و اینجا اعمال کنیم. مثلا من میگم وای فای هم روشن بشه، اینجا میبینیم که میزنه وای فای آن و مثلا میتونیم بگیم بلوتوثمون هم روشن بشه. اد اکشن رو میزنم، مثلا میتونیم بریم توی قسمت ساوند اند ویبریشن و اینجا مثلا کال ولیوممون رو من میزنم روی حداقل که حالا بقیه همکارامون مثلا اذیت نشن. یا مثلا اد اکشن رو میزنم، میریم قسمت پایین ترمون مثلا دیسپلیمون میگیم که سر کار که هستیم مثلا فونتمون به این حالت در بیاد. میتونید حالا همه موارد رو خودتون بررسی کنین و اینجا اگه سیو رو بزنیم من برمیگردم عقب، میبینیم که اینجا going to work برامون فعال شده و اگه تو این تایم یا حالا میتونیم مثلا لوکیشن براش تعریف کنین این اتفاقا برامون خواهد افتاد. وای فایمون روشن میشه، بلوتوثمون، کال ولیوممون و فونت استایلمون تغییر میکنه و اگه حالا خواستیم پاکش کنیم میتونیم به راحتی انگشتمون رو روش نگه داریم، دیسیبلش کنیم یا
دیلیتش کنیم. از این قسمت هم میتونم روی ادیتمون بزنم و حالا مثلا چند تا موردمون رو انتخاب کنم و با هم دیگه دیلیت یا دیسیبلشون کنم. یه مورد دیگه هم که بهتون بگم، مثلا تو این دیسکاورمون اگه بریم حالت باتریمون، اینجا گزینه‌های خیلی خوبی به نظرم داره که حالا میتونید این روتینا رو هم فعالش کنین. سیو باتری ات نایت هست که به نظرم خیلی خوب میتونه باشه برای اینکه شب گوشیتون حالا کمتر مصرف کنه، میتونین آنش کنین و اینجا روی حالت اوتو دیتکتد هست، میتونین تغییرش بدین، یه ساعت خاصی براش تعیین کنین. روی ادیت اگه بزنین میتونین حالتهای مختلفی برای فعال شدنش تنظیم کنین. من مجدد میرم توی باتری، اینجا سیو باتری هست که حالا وقتی باتریمون الان زیر 5% بره نوشته، من میتونم اینو تغییرش بدم، مثلا بذارم 20% و روی دام بزنم. وقتی که گوشیتون الان شارژ نباشه و زیر 20% بیاد، این حالت براتون فعال میشه، حالت پاور سیوینگ، که حالا میتونید ادیتو بزنین و اکشن های دیگه هم اینجا اضافه کنیم بهش. و موارد دیگه ایش هم مثلا موقع شارژتون چه جوری بشه و نوتیفیکیشن وقتی که مثلا گوشیتون شارژش کامل شد، یا حالت اجی یا حالت نوری این دور صفحتون بیاد که میتونید اونو تنظیمش کنی. وقتی که شارژ گوشیتون کامل شد مثلا یه حالت نور رو قرار بده، میتونید رنگش رو از اینجا تغییر بدین، حالت سبز مثلا بذارین که مشخص بشه گوشیتون کامل شارژ شده. و حالت ادوانس هم که داشت، حالا اینجا میتونید مدت زمان و طول و عرضش و شفافیتش رو تنظیم کنین. یه بار بیپره بزنه و مثلا نوتیفیکیشنی هم که میخواد بهتون بده رو اینجا میتونید خودتون تنظیم کنین که وقتی گوشیتون شارژ شد چه نوتیفیکیشنی بده و میتونید اونو سیوش کنین. الان اگه من به عقب برگردم میبینیم که اینجا سیو باتری ات نایت و get notif when fully charged برامون فعال شده و میتونیم اینجوری به راحتی روتینای مختلفی رو اضافه کنیم که 100% اگر یک بار وقت بذاریم مطمئنم که میتونی از این روتینا کاملا توی زندگیتون و کار کردن با گوشیتون استفاده کنین و خیلی کارا رو برای خودتون راحت تر کنین و مصرف باتری گوشیتون رو بهینه تر کنین. و حالا مواردی که مثلا جابجا میشین، چه نوتیفیکیشن هایی براتون بیاد یا مواردی که شخصی سازی میتونین بکنین و کاملا با این روتینا میتونین اعمال کنین و از این قابلیت ویژه فوق العاده گوشی سامسونگ استفاده کنین و ازش لذت ببرین. حتما از این حالت دیسکاوری که اینجا هستم استفاده کنین، خیلی حالتهای مختلفی برامون میاره و میتونیم به راحتی از حالتهای پیش‌فرضی که اینجا داره میبینیم، حالت مثلا اسکول، میتینگ، چارجینگ، سامسونگ دسک که حالا من یه ویدیویی هم درباره‌اش ساخته بودم و لینکش رو این بالا براتون قرار میدم، میتونید حتما اونو ببینید. خیلی قابلیت جذابی هست که توی گوشی‌های سامسونگ هست. نوتیفیکیشناتون، اوپن اپتون همه رو میتونید یه وقت کوچیکی بذارین و فعالشون کنین و کاملا از این حالت روتینتون استفاده بهینه رو انجام بدین. حتما سعی کنید از این قابلیت فوق‌العاده توی گوشی سامسونگتون استفاده کنین و روتین‌های جدیدی برای خودتون ایجاد کنین. و حالا اگه یه مورد خاصی ایجاد کردین که فکر می‌کنین بقیه هم بدونن خیلی جالبه، میتونید توی قسمت کامنت ها اونو بنویسین تا بقیه هم ازش استفاده کنن. اگه تا اینجای ویدیو رو هم دیدی، کانال منو اگه سابسکرایب نداری حتما اول سابسکرایبش کن و اون زنگوله هم بزن تا از ویدیوهای بعدیم با خبر بشی و ممنون میشم اون لایک رو برامون بزنید تا بتونیم خیلی سریعتر کانالمون رو گسترش بدیم و بقیه هم بتونن از این ویدیوها استفاده کنن. اگه دوست داری یا دوستی داری که به دنیای تکنولوژی علاقه داره، گوشی سامسونگ یا یه گوشی اندرویدی هم داره، حتما این ویدیوی منو بفرست براش تا بتونه از این قابلیت گوشیش با خبر بشه و بتونه ازش استفاده کنه. دیگه خیلی وقتتون نمیگیرم تا ویدیوهای بعدیمون. خدا نگهدار.